اگر دوست داری یک کیک باقلوای کاملا متفاوت و شیک درست کنی که همه دستورش رو ازت بپرسن، تا آخر ویدیو با من همراه باش. درود به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. بدون معطلی بریم این کیک شیک و خوشمزه رو درست کنیم که میخوام ریز بریز همه نکاتش رو بهتون بگم. برای درست کردن این کیک باقلوای زیبا و خوشمزه من میخوام از قالب مافین استفاده کنم. با مقدار مواد رسیپی 12 عدد کیک تک نفره میتونیم درست کنیم. برای شروع قالب رو به خمیر جدا کننده آغشته میکنیم که بعد از پخت کیکمون به راحتی از قالب خارج بشه. بریم با هم خمیر جدا کننده رو آماده کنیم. کره رو ذوب میکنیم و روغن مایه و آرد سفید رو بهش اضافه و مخلوط میکنیم. من برای قالب 12 تایی مافین 20 گرم کره، 20 گرم روغن مایه و 20 گرم آرد سفید استفاده کردم. حالا کف و دیواره های قالب رو به خمیر جدا کننده آغشته می کنیم. وقتی همه قسمت‌های قالب رو به خمیر جدا کننده آغشته کردیم، قالب رو حدود نیم ساعت در فریزر قرار میدیم. برای روی کیک از خمیر باقلوا استفاده می کنیم و برای زیباتر شدنش مراحل بعدی رو انجام میدیم. روی تای خمیر رو میبریم. البته اندازه خمیرها سلیقه‌ای هست و میتونید به اندازه دلخواه برش بزنید. از خمیرهایی که برش زدیم لایه‌های 4 تایی جدا می‌کنیم. لایه‌های 4 تایی رو که جدا کردیم بین لایه‌ها کره می‌زنیم. دقت کنید هر وقت با خمیر یوفکا کار می‌کنید روی بقیه خمیر رو بپوشونید که خشک نشه. کره رو ذوب می‌کنیم و خمیر رو به کره آغشته می‌کنیم. مثل تصویر لایه ها رو روی هم قرار میدیم و کره میزنیم. لایه آخر رو هم قرار میدیم و مجدداً کره میزنیم. 4 لایه رو که کره زدیم خمیر رو مثل تصویر به مستطیل های کوچیکتر تقسیم میکنیم. من عرض خمیر مستطیل شکل رو نصف کردم و بعد مثل تصویر به مستطیل های کوچیکتر تقسیم کردم. حالا به اندازه های حدود 2.5 سانتی متر برش زدم. البته اندازه این مستطیل های کوچیک سلیقه‌ای هست و شما به هر اندازه‌ای که دوست دارید میتونید برش بزنید. خمیر بعدی رو هم مثل خمیر اول آماده میکنیم و برش میزنیم. هر 4 لایه رو به همین شکل آماده میکنیم. همه لایه ها رو که کره زدیم مثل خمیر قبلی برش میزنیم و کنار میذاریم. من 3 تا از این خمیر را آماده کردم و برش زدم. حالا میریم سراغ آماده کردن کیکمون. تخم مرغ، شکر، هل و وانیل رو اضافه میکنیم و با دور تند همزن هم میزنیم تا کرم رنگ و کشدار بشن. دوستان عزیزم، برای اندازه‌گیری مواد لازم کیک و شیرینی حتما از قاشق‌های استاندارد استفاده کنید تا به بافت دلخواهتون برسید. حالا با بالاترین دور همزن حدود 7 دقیقه هم میزنید. وقتی که تخم مرغ رو هم میزنید حتما دورگیری رو انجام بدید که هم مواد خوب با هم مخلوط بشن و هم بعد از پخت کیکتون بوی زهم تخم مرغ نگیره.
مجدداً دورگیری انجام میدیم. در مدت هم زدن 2-3 بار دورگیری میکنیم. بعد از حدود 7 دقیقه کاملا کرم رنگ و کشدار شد و آماده است. گلاب و روغن مایع رو به مواد تخم مرغی اضافه میکنیم. با دور کند همزن در حد مخلوط شدن هم میزنیم. توی این مرحله آرد و بیکینگ پودر رو با هم مخلوط میکنیم و بعد 3 بار الک میکنیم. آرد و بیکینگ پودر رو که الک کردیم، پودر نارگیل و پودر پسته رو بهش اضافه و مخلوط میکنیم. مواد خشک رو که با هم مخلوط کردیم توی 3 مرحله به مواد تخم مرغی اضافه میکنیم و با لیسک فولد میکنیم. مواد رو مثل تصویر به شکل دورانی مخلوط میکنیم. در حدی مخلوط میکنیم که مواد خشک کف ظرفمون نمونه. بقیه مواد رو هم اضافه و مخلوط میکنیم. الان موادمون کاملا مخلوط شده و آماده است. مواد رو داخل قیف میریزیم. برای این مقدار مواد 2 تا قیف لازم داریم. توی این مرحله قالب رو از فریزر بیرون میاریم و موادی رو که قیف کردیم داخل قالب میریزیم. همه قسمت‌های قالب رو به همین شکل از مواد کیک میریزیم. نیازی نیست سر قالب رو خیلی خالی بذارید. یه مقدار خالی باشه کافیه. مثل تصویر مناسبه. حالا خمیر باقلوای برش خورده رو که قبلا آماده کرده بودیم و روش رو پوشونده بودیم که خشک نشه میاریم و مواد رو تزیین میکنیم. سعی کنید یه انحنا توی خمیر ایجاد کنید و به صورت عمودی در مواد قرار بدین. هر تعدادی که دوست دارید میتونید از این خمیر باقلوایی که آماده کردین روش قرار بدین. وقتی همه قسمت ها آماده شد، قالب رو در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه قرار میدیم. چند دقیقه بعد از اینکه کیک رو گذاشتیم داخل فر، شربتش رو آماده میکنیم. شکر، گلاب، آب و زعفرون رو با هم مخلوط میکنیم و روی حرارت قرار میدیم تا زمانی که بجوشه و کمی غلیظ بشه. حدود 6-7 دقیقه زمان میبره تا شربت ما آماده بشه. الان غلظت شهد ما مناسبه. خیلی غلیظش نمی کنیم چون اگر زیاد غلیظ بشه بعد جذب کیک نمیشه. برای من حدود 6 دقیقه طول کشید تا به این غلظت رسید. حرارت رو خاموش میکنیم و فعلا میذاریمش کنار. بعد از اینکه کیک پخت و خمیر باقلوا طلایی شد، بلافاصله شربت رو روی کیک میریزیم. اگر کیک سرد بشه یا شربتمون خیلی غلیظ باشه، خوب جذب کیک نمیشه.
شربت رو که روی همه قسمت ها ریختیم با خلال پسته تزیینش میکنیم. یه مقدار که از داغی افتاد و خنک شد به راحتی میتونیم کیک رو از قالب بیرون بیاریم. اینم از کیک زیبا و خوش عطر و طعممون. نوش جونتون. یه مقدار دیگه اجازه میدیم سرد بشن، بعد میذاریمشون داخل ظرف سرو. پیشنهاد میکنم این کیک زیبا و خوش عطر و طعم رو حتما امتحان کنید. مطمئنم که عاشق طعمش میشید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.